دکتر جان بی کالهون نظریه‌ای داره به اسم گودال رفتاری یا بهشت موش‌ها. چند وقت پیش که داشتم می‌خوندم به نظرم جالب اومد. من محمد هستم و به این گوشه خوش اومدید. دکتر کالهون بین سال‌های 1958 تا 1962 آزمایش انجام داد به اسم بهشت موش‌ها یا نظریه‌ای به اسم گودال رفتاری. هدفش هم این بود که یه الگوی جانوری رشد جمعیت به دست بیاره و اونو با الگوی انسانیش مقایسه کنه. یه جورایی میخواست آینده بشریت رو پیش بینی کنه. کاری که کرد این بود: 4 جفت موش رو داخل یه محیط مناسب بزرگ گذاشت. این محیط شامل 4 تا اتاق 3 در 4 متری بود که به یه اتاق بزرگ مرکزی وصل بودن. داخل این فضا دما و نور عالی، محیط تمیز و تغذیه مناسب برای این 4 جفت وجود داشت و محیط مناسبی بود برای پرورش فرزنداشون. اما از روز 315 جمعیتشون به صورت عجیبی متوقف شد. شاید بشه گفت از اون روز سلسله مراتب اجتماعی بین موشا تعریف شد. اون روز 600 تا موش توی بهشت زندگی میکردن. از اون به بعد پیرمردا و قوی‌ترها به موشای جوون نر حمله میکردن. از لونه‌شون آوره‌شون میکردن و سهم غذاشون رو میخوردن. لونه‌ها و ماده‌ها رو هم تصاحب میکردن. به نظر میرسید که موشای نر از نظر روحی هم وضعیت خوبی رو ندارن. اونا با بدن زخمی و خونریزی تو مرکز بهشت جمع میشدن، تنهایی رو ترجیح میدادن و هیچ علاقه‌ای به نقش آفرینی تو جامعهشون نداشتن. موشای ماده اما به خاطر انفعال جفتاشون پرخاشگر شدن. خیلی هاشون دیگه قادر به گذراندن دوران حاملگی به صورت کامل یا زنده موندن توی زمان وضع حمل نبودن. حتی بعضیاشون بعد از زایمان موفق هم علاقه‌ای به عملکردهای مادرانه نداشتن. حتی تو بعضی از موارد مادران اونا رو از بین می‌بردن و حتی می‌خوردن. توی نرا هم اوضاع بهتر نبود. اونا دچار اختلال‌های هورمونی شدن. بعضیاشون هم کارهای جنون‌آمیز و بیمارگونه‌ای رو انجام میدادن. مثل هم‌نوخاری. توی این مرحله هم ما گروه جدیدی از موش‌ها ظاهر شدن که بهشون میگفتن زیبا. تقریبا 80% موش‌ها توی یکی از اتاق‌ها با تراکم زیاد جمع می‌شدن و فقط می‌خوردن، می‌نوشیدن و می‌خوابیدن. اونا فقط منتظر غذا بودن تا توی اون تراکم زیاد یه تیکه غذا بهشون برسه. از درگیری دوری می‌کردن و هیچ نقشی توی اجتماع خودشون نداشتن. اونا فقط یه سبک زندگی داشتن، زندگی منفعلانه. بعد یه مدتی سن این موش‌ها از حد باروری رد شد. تو بدترین آزمایش میزان مرگ و میر این موش‌های جوان به 100% رسید و میزان حاملگیشون به 0. و توی روز آخر این آزمایش آخرین موش بهشت موش‌ها مرد. دکتر کالهون این آزمایش رو 25 بار دیگه تکرار کرد و توی هر 25 بار دیگه تقریبا نتیجه یکی بود. برای جمله آخر ویدیو یک متنی رو از ایوان کلیما، نویسنده و روزنامه‌نگار اهل چک دیدم که به نظرم جالب بود. میگه که میدونم چرا هیچگاه یاد من نیستی. من زخمی به روحت به یادگار نگذاشتم که با هر تلنگری یادم بیفتی. انسان‌ها به زخم‌ها بیشتر می‌اندیشند تا مرهم‌ها.